از یک مستندساز اسپانیایی پرسیدم، عمود 800 خورده‌ای بود، به او رسیدم، گفتم که میتونی اینا رو تو اروپا پخش بکنی؟ یه کمی فکر کرد، گفت نه، نمیگذارن. گفتم چرا؟ بابا مثلا تظاهرات گوجه، تظاهرات گاوبازی، تظاهرات‌های خیلی مختلف تو جهان از همه جا پخش میکنن، این هم یه حرکتیه دیگه بالاخره اجتماعی. گفت نه، اینو پخش نمیکنن. گفتم چرا، با اسلام بدن؟ گفت نه. یه کمی فکر کرد، عین این عبارت رو گفت اگر 40 رو پخش کنن تمدن غرب نابود میشه. گفتم چرا؟ گفت برای اینکه اونجا یه عمر به همه جهانیان گفتن لذت بردن از خودخواهیه، یه چیزی به من برسه من کیف کنم. اینجا تو 40 شما ثابت میکنی به یه کسی دیگه خدمت کنی و فداکاری کنی لذت میبری، برای یه کسی رنج ببری لذت میبری. معادله رو شما به هم ریختی. مردم بفهمن میان سراغ این دین، مردم بفهمن میان سراغ این دین.